یک جهان اعجاز دارد بامیان، سینه پر راز دارد بامیان. گنج ها در قلب این ویرانه هاست، سنگ سنگش راوی افسانه هاست. بامیان گهواره زیبای شرق، نقطه وصل تمدن های شرق. اژدهایش بانگ زد بیدار شد، عظمت پارینه اش تکرار شد. کای جدا افتادگان یک جا شوید، نهرهای منفرد دریا شوید. شوکت امروز فردا هم از اوست، رونق زردشت بودا هم از اوست. درود و سلام خدمت بیننده های عزیز برنامه زمین. در این برنامه ادامه سفر گروه زمین را به خواجه غار به تماشا خواهیم نشست. این مغاره به نام خواجه غار در بین مردم معروف و مشهور است، ولی در مورد این غار محمد جهانگیر امپراتور بابوری هند در بهار 1016 هجری به کابل آمده در خاطراتش در سفر به بامیان می نویسد. غاری است در بامیان به نام خواجه تابوت. داخل آن جسدی است که قرنها از مرگ آن گذشته. غار بالای کوهی است، در غایت آن تابوتی است که جسد میت در آن به آیین اسلام رو به قبله خوابیده است. دست چپش را بر روی عورت ستر نموده و نیم زرع کرباز هم بالای ستر مانده است. از اعضایش آنچه بر زمین بوده پوسیده، بقیه کما بیش سالمند. به عقیده بعضی از دانشمندان جسد مربوط به قبل از اسلام بوده و مسلمانان آن را رو به قبله خوابانیدند، چون راهبان بودایی به وسیله ابزار و مواد خشک کننده اجساد راهبان بزرگ را خشک کرده در غارهای مرتفع نگهداری می کردند. البته امروز از این تابوت اثری نیست. دوستانو تاسو هم دواز دزمک اخبرانه گوری او موگه هم دی مغاره دی شمال شرق پا مسیر کیست او مختزو گرو چه آلتا نور سخ کلی خکلی شیونه لری طبیعت تاسته ورانده کهو او دخبروانه کارگردان هم بیچاره دیر تکلیف لیدلای اولارا دی قسمت که دیر زیغ دا چه دا باید تیر شی. نو دوستانو ساسو په نظر پا دی قسمت که پا دی هوا که پا دی خطو که چه دیر چستناک خطی دی تلل هم ډیر مشکل ده او د خپرونې کارګردان بیچاره هم کامرا ساتي او خپل د ځان محافظت کوي، هم د دې کوښښ کوي چې تاسو ته شفاف او ښکلی تصویر واخلي. دوستانو خب دوستان عزیز ما آهسته آهسته به پیش میریم و ببینین اینقدر ایگل چسب است و چسبوک است، رنگ زرد به خود گرفته و اینا هم بهتون گفتم که از بالا آب نه و ایگل ایجابار و زمستان خارج را گفت کس و بسیار زیاد چسبناک است. وقتی که پایت میمونی پس بالا میکنی و بسیار آسانی پای بالا نمیشه. خب خواهرش محترم آهسته آهسته به پیش میریم و دوستا یک چیز دیگر شما در این قسمت تماشا میکنین که این قسمت شکل زینه به زینه را به خود گرفته، گویا این کس ساخته باشه. در این رابطه اگر بگوی آیا این زینا را کس ساخته و یا این زینا هم به مرور زمان توسط آب و توسط زمین لرزه و توسط ای که ای گلاب و پایان آمده تشکیل شده؟ در این قسمت چون که به شکل طبیعی بله. از قسمت های بالا آب چکیده و این قسمت خاکی را که داشته، این قسمت خاک نرم را داشته که آب مسیر خود را جور کده و در وقتی که رطوبت زیاد می باشد اینجا آب از زمین مسیر به طرف پایین می و این زینه ها را به شکل طبیعی به خود گیریم. خب دوستان عزیز آقای خواری باز هم برتان در این رابطه معلومات داد و این قسمت ها شما میبینین زیبایی های بسیار خاصی دیده میشه، شکل قندیل به خود گرفته و یخی زده و این طرف هم یک راست و مغاره‌ای که ما در این برنامه با شما معرفی میکنیم راه های بسیار زیاد داره که بالاخره تمام راه ها به یک مسیر رفته و ما به این را میریم به پیش و این زینه هایی که براتون گفت کاملا طبیعی ساخته کسی نیست و این را شما خودتان میفهمین که برنامه زمین همیشه طبیعت با شما معرفی میکنه. وقتی که طبیعت معرفی میکنه هر جایی که در برنامه زمین با شما عزیزا معرفی میشه او جای کاملا طبیعی میباشه. دوستو میبینین این قسمت چقدر زیباست، چقدر زیبایی خاص خود داره. سنگ امی سنگی که در قسمت از توس شده با مرور زمان افتاده و این قسمت شکل سرخ به خود گرفته، فکر میکنین که شاید مس باشه، شاید چیزای دیگه باشه، واقعا بسیار زیاد زیباست و تصاویرش شما تماشا میکنین. یک چیز دیگر دوستای عزیز باید فراموش نکنم که این قسمت رفتن بسیار زیاد مشکل است و بلندی هم است و این گل زردی که شکل چسبناک به خود گرفته بسیار زیاد در قسمت ها نرم میشه و ما باید به بالا بریم، امکانش نیست
خب شاید ما بتونیم به راحتی بریم، اما کارگردان برنامه چون کمره هم پیشش است، تصویر هم میگیره، شاید بسیار زیاد مشکل باشه. بخواری سر هم به طرف بالا رفته، این قسمت ها اگر ما بالا بریم پایان شدنش بسیار زیاد مشکل است. شما تصاویر تماشا میکنید دوست عزیز که بسیار زیاد اینجا بالا شدن مشکل است و ما همیشه تا تلاش میکنیم، همیشه کوشش میکنیم به خاطر ساختن یک برنامه زیبا، به خاطر به تصویر کشیدن یک طبیعت زیبا اینقدر مشکلات بالای خود بگیریم، اما بازم میگن که جان نگاه کردن فرض است. دیگه دوست عزیز شما تصاویر تماشا میکنید، خواهری سر شما چی میگید در این رابطه؟ این قسمت خاک و یا گلی که شکل زرد به خود گرفته و بسیار چسبناک است نرمتر شده میره، به نظر شما امکان بالا رفتن است و یا خیر؟ نه خیر، اینجا شما امور رقمی که گفتین اینجا خاک بسیار نرم شده و بسیار لغزنده است، احتمال هرچی افتادن است غلطیدن است و فقط ما تانم اینجا رو میشکنی چی کنیم و از امکار تخنیکی هم میخواهیم که تصاویر این قسمتی که بسیار بلند رفته هم برای دوستان نشان بده. دوستان شما میبینیم که چقدر زیباست. گرم دوستان ها تاسو پنور خپرانه که پنور دزمکی خپرانه که طبیعت هم لیده، مغاره هم لیده، ابشارون هم لیده، جنگلون هم لیده، اما مغاره در چه منگه تلو گرم دوستان ها اکثریت بستاسو پیاتی چه دوستان ها دیر خطرناک زاید از باید زن کلک منیسم خبری مکم ترسو نو لگم نو تا یو تیگه کار دی زینه بزن باید کلک منیسم تاسو لیده چه من مغاره تلو مغاره دسی کت تلو یا کت تلو یا دسی مستقیم تلو، اما دا مغاره کاملا نور و مغارو سر فرق لري. تاسو وینئ چې هغې قسمت نه چې مونږ راغلي وو پاس طرف ته زو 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 نه پوهېږم چې آخر به چېرته ورسېږو، او دا مغاره کاملا داسې ښکاري چې تاسو یو تپې ته جګېږئ یا یو خټ غره ته جګېږئ، او نور مغارې چې تاسو لیدلې ګران دوستانو یا کته تلو یا داسې مستقیم تلو، دا بیخي کاملا فرق لري. او د خبرونې کارګردان هم وایي چې دا مغاره ما ته ډېر جالبه ده، او تاسو هم چې وینئ ګران دوستان تاسو ډېر انتظار وویسته تر څو چې دې مغارې ته ورسېدلو، دا ښکلي طبیعت تاسو ولید ډېر انتظار وویسته، اما ډېر انتظار دې مغارې ته ارزیده ګران دوستان، دې له خاطر چې واقعا ډېر ښکلي مغاره ده. عباس عزیز، عباس نازنین، میشه به ما بگویی که مغارهای دیگه که میرفتیم تو مستقیم میرفتیم یا طرف پایان میرفتیم، این مغاره شکل یک تپه را به خود گرفته بالا رفته میریم، دلیل از این چی است و فرق از این مغاره چه رقم در این رابطه اگر از لحاظ جغرافیایی و از لحاظ فیزیکی و کیمیاویش به دوستا معلومات خوبتر ارائه بکنیم؟ همون که بکتاشان شما پرسان کردین، این مغاره چندین راه داره که در پایین به یک راه وصل میشه و از اثر علمی شکست زمین و آب که در قسمت قرار داشته علمی باعث شده که شکست آب به چند منطقه صورت بگیره و حفره هایی را در قسمت ایجاد بکنه که چندین حفره است و بسیار یک مناظر جالب و قندیل هایی است که شما در قسمت در قسمت چد یا همی سقف مغاره غار خواجه ها ببینید. دوستان عزیز شما همین اکنون بیننده برنامه زمین از تلویزیون زیبایی از سبا هستید و طبیعت زیبا یا مغاره زیبایی که شما این بار در برنامه زمین میبینید مغاره خوجغار است و زیبایی های خوجغار شما یک قسمت شد تماشا کردیم و ما هم میریم تا راه دیگه را ببینیم که اوجه چه چیزا است و کارگردان برنامه تصاویر بسیار زیبایی را به شما میگیره، شما تصاویر تماشا میکنید. زیبا بود و این یک قسمتی که ما استاد هستیم، این قسمت میتونیم هر چیزی را بنامیم، میتونیم این را بگیم که یک اتاقی است که چهار راه داره، شما تصاویر تماشا میکنید
که سمت راست، سمت چپ، سمت جنوب میتونیم بگیم و سمت شمالی میتونیم بگیم و هم میتونیم بگیم که این یک چهارراست، چهارایی که چهار را داره، هر چیز میتونیم بگیم میره. خارج به نظر شما چی باید اینا بگیم؟ چهار را باید بگیم بخاطر که این قسمت هم را داره، سمت راست، سمت چپ، سمت پایین، این قسمت و قسمت و ما در بین چهار راست هستیم. یا میتونیم یک اتاق هم بگیم، اتاق کنفرانس میگین، سالون میگین، هر چیزی که میگین، بخاطر که از هر قسمت را داره، مهمان ها میتونه که از این قسمت هم بیاید، از این قسمت هم بیاید و چهار دروازه داره، بسیار راحت است. بالاخره همش به یک مکان، به یک فضا میرسن. و نظر شما چی میتونی میره بگیم؟ شما گفتن چهار روی قسمت شما دیدین و قسمت شمالتر بازی که وقتی که ما آمدن این مغاره به دو دهلیز شرقی و غربی تقسیم شد. قسمت شرق شمال شرق خزید ما شما رفتم تا آخر از اوره و مسجد داد بسیار جالب جاها داشت و در این قسمت بسیار راه کوتاه بود که سمت غرب از راه مسجد شده بود. گران دوستانو تاسو ولید چې د دې مغارې په شمالي خوا کې هم لاړو چې هلته هم تر اخره پورې مې ځان ورسوه. تصویر تاسو ولید وکته چې لاره بنده و مسجد شوی و نور امکان نه و او جنوبي طرف ته هم لاړو، هغه تصویر هم تاسو ولید. او همدا اوس څرنګه تاسو ګورئ موږ یو قسمت کې یو چې د دې مغارې په وسط یا په منځ کې یو څلور لارې لري، کیدای شي چې دې ته چاره هم وایو، کیدای شي دې ته یو کانفرنس اتاق هم وایو چې څلور لارې لري، څلور قسمتونه کولی شي چې میلمانه دلته راشي. خاوري صاحب که ماته ووایئ چې اوس د مغارې کوم قسمت ته ځو، شمالي طرف ته ځو او که جنوبي طرف ته نور کومه لاره ده چې باید هغه طی کړو، د هغې په هکله دوستانو ته معلومات ورکړو. بله، دې قسمت های دیگه آمدم، صرف من د قسمت سمت جنوب ازی و میریم انشاءالله میبینیم تصاویر از نزدیک. خیلی شما لایت پرتین تا آیستا آیستا بریم به طرف پایان. احتیاط بکنید چون اینجا بازم راه چندان راه خطرناک است و ما هم احتیاط میکنیم که از این راه نفتیم. دوستای عزیز، شما در سر یخ یخ مالک زده بودین، آیا گاهی وقت ایتو بلندی که خاک یا گل زرد بسیار چسبناک باشه در ایتو جای یخ مالک زدین؟ خب خوارسیم در سر یخ یخ مالک زدی کدوم وقت؟ آده تو جای چطور است؟ یخ مالک لذت بخش نیست؟ به خاطر که لباس های خواهری سر کثیف نشه نمیخواید که یخ مالک بزن، اگر این خوب هوای یک یخ مالک خوامده برید. دوست ها ببینید که من گفتم که باید از یخ مالک بزنم، هوایش آمده بود، خوش داشت، یک یخ مالک خود زد. این که یخ مالک خودی زد یا از این قسمت افتاد دیگه من این نفهم. خب یک قسمت لایک بدین، شاید بتونیم از این قسمت راحت تر بگیم. من باید دوستا دستکش خود بپوشم و ایره همی جبانم به خاطر که از این قسمت ها باید دستای خود قایم میگیریم و کثیف نشه دستای ما. دستکش ها دوستا میبینیم که بسیار زیاد کثیف شده و به یک شستشو حتما ضرورت داره. خب از این قسمت خود قایم میگیریم. ما هم یک مالک زده از جا میریم، بسیار خوشی داره رفتن هم بازه دوستان تاسه هم بینده چه اوی یاو لازه لازه دیده خواشی کتا و لگی او دیر مشکل ده یاو یک مالک شکلی زن تخیسته ما دخبرانی کارگردان هم باید دی قسمت نتیر شی اگه سر هم کمک کو موگا دی زینه سر هم باید دیر شو. خوالی تیب شما همکاری هم نمیکنیم. حالا ما خودشم در دوستا ببینین که یک مالک نزنین، از این قسمت هیچ امکانش نیست که دیشه واقعا زیباز. دوستا عزیز من خوش بسازد خوش بمید، من خوش بمید کمی لحظه از اینجا یک مالک زده بیایم به طرف پایین. اما میفهمین چی میشه؟ مشکلش چی هست؟ تو میفهمین؟ دوستا عزیز همین که دستکش های ما کثیف شده همین بسیار زیاد است، اگر لباس های ما کثیف شده دیگه باز در خانه دیگه اجازه نمیتونه. خب بکتاشون ما و شما دو مغاره سمت شرق و غرب رفتیم، ما اومدیم دو مغاره سمت جنوب ازی رو میبینیم که ختم دو مغاره خوجغار است، ختم کارم است. در اینجا ما که دیدم یک سنگ سرخ بسیار جالب در اینجا است. شما میبینید قسمت های رنگ نارنجی و سرخ ازی کسی از اکساید آهن است و ام جی که بهش میگه، یعنی قسمت رنگ سفید دیده میشه و بالایش رنگ سرخ. ولی اینا کلش از اکساید آهن و خصوصا اینکه یعنی کربن اکساید است که به شکل سفید رنگ کلسیوم. خب واقعا زیباست، این هم کارای
طبیعت است و این قسمت ها رو شما تماشا میکنین دوستای عزیز که این سنگ رنگ نارنجی و سرخ رنگ به خود گرفته و این قسمت هم کربون اکساید است، رنگ سفید به خود گرفته و پشت از این سنگ تماشا میکنیم. دوستا ببینید این قسمت رده رده است و هر ردهش یا هر شاخهش که شما تماشا بکنید شکلهای مختلف به خود گرفته و این قسمت هم زیبایی خاص خود داره. گویا فکر میکنید که یک آهن بسیار غلیظ باشه یا یک آهن بسیار زیاد سخت باشه شکل آهن به خود گرفته، اما در حقیقت شما اگر در تصاویر تماشا بکنید در تصویر تماشا بکنید فکر میکنید که آهن است. نه دوستای خوبم، آهن نیست، سنگ است. بر صورت میره همیشه میمونیم میگن سنگ در جای خود سنگین است. خب ما به این قسمت از مغاره آمدیم، این هم دورا داره به سمت جنوب مغاره هستیم، این هم قسمی که در بالاها برتان معرفی کردیم دورا داره. اینجا فرقش با بالاها فقط همین است که اینجا خشک است، خاک است و سنگ های بسیار خردریزی خشن دیده میشه و این قسمت ها را هم به پیش میریم تا جای این قسمت بالا معلوم میشه. خواهری عزیز بالاست یا تابعی قسمت است؟ قسمت. خب دوستا شما تماشا میکنین این قسمت ها که قسمت جنوب غربی مغاره خوجغار است و این قسمت ها سنگای خردریزی آمده را را مسدود ساخته و من فکر میکنم که اگر ما بایک خود بکشم شاید بتانم با پیش هم برم اوجه هم زیبایی های خاص دیده میشه که او را هم با شما معرفی خواد کردیم در رابطه با او برتان معلومات خواد دادیم، اما ما باید بایک ما بکشم. متاسفانه دوستای عزیز مغارای ما توسط زمین لرزه ها مدت های طولانی سال هایی که میگذره راهایش مسدود میشه، راهایش بند میشه، ما نمیتونیم از مغاره های خود دیدن بکنیم دیگه. باید این سنگا را همکار محلی عبازجان هم کمک میکنه که او طرف بکنیم تا بتانیم براحتی از این قسمت ها تیر شویم. خب ما باید بایک ما بکشم. عبازجان شما چراغ پرتین و پیش ببینین که چی چیزای دیگه دیده میشه این قسمت ها سنگ های بسیار خشنه از دوستا شما میبینین خورده ریزی شد و اینجا باید بایک ما بکشم. خب دوستا شما تماشا کردین که ما سنگای خورده ریزی را از این قسمت بس کردیم، باید روی بدل بریم به طرف پیش ببینیم که چقدر رای دیگه است و چقدر رای دیگه را ما میتونیم به پیش بریم چی چیزای دیگه اینجا دیده میشه. بسیار زیاد خطرناک است و عباس جان خواری هم میگه که احتیاط بکن. بله لایت باید بگیرم. خواری صاحب میگه که لایت تا بگی که این قسمت ها را دیده بتانی. خب کوشش به طرف پیش آمده را میکنم. آه دوست عزیز این قسمت ها میبینین که را بسیار زیاد بزرگ شد و او قسمت به خاطر که سنگای خورده ریزی آمده بود را را بند کرده بود. آه دوست عزیز فراموش نکنیم که این قسمت سنگا بسیار زیاد زیباست و زیبایی خاص خود داره، بسیار زیاد مقبول معلوم میشه. همکار تکنیکی تصاویرش به شما نشان میده بسیار زیاد زیباست و بازم برتان میگم دوستای عزیز دوستای گرامی از طبیعت زیبای افغانستان است مغاره جنگل آبشار از جاهای زیبا شما دیدن بکنین حتما گاه گاه بیاین به تو جایا از جایا دیدن بکنین و اینجا هم خاک دیده میشه اگر از بالا آب بیای بالا از این هم گل میشه و اومدیم به این قسمت ها دوستا و پیش میریم ببینیم که پیش دیگه چی چیزا دیده میشه. شاید به مرور زمان این قسمت ها سنگ بیا و راه ها مزدود شوه راه ها بند شوه و ما نتانیم به پیشا بریم. اینجا هم یک استخوان دیده میشه، من نفهم استخوان حیوانات است یا استخوان انسان است. تصویر زیر شما هم تماشا میکنیم دوستای چیز باید فراموش نکنم که این خاک فرقش با خاک های دیگه بسیار زیاد است. من نفهم کی را کدام خاک باید بگوییم و چی باید بنامیم دیگه. همکار معالی عباس جان به خاطر که از این قسمت نتونستن بیاین بسیار زیاد وزنشان زیاد است دوستا ما احساسا میرم به پیش ببینم که دیگه چی چیزا دیده میشه. خب دوستا شما تماشا میکنین که اون مغاره بزرگ، اون مغاره که چقدر جاهای بزرگ داشت، راهای بزرگ داشت، این قدر یک جای کوچک، این قدر یک فضای کوچک که اینجا تنها ما و کارگردان برنامه هست و هیچ کس دیگه نیست و این قسمت ها هم مثل پایان
به دو قسمت تشکیل شده که دو را داره، رای سمت راست و رای سمت چپ، که هم شاید به یک قسمت بیه. و شما تماشا میکنید که بسیار زیاد جای زیق است و این قسمت صخره بزرگ از سنگ یا این سقف شاید 20 سانتی یا 10 سانتی از زمین فاصله داشته باشه. و ما و کارگردان برنامه اینجا هستیم، دیگه هیچ کسی نیست دوستا. این قسمت ها به بسیار زیاد مشکلات آمدیم و بالا ما فکر نمیکنم که دیگه بتونیم بریم، دیگه جای نیست، چقدر ما خود خرد بسازیم. و تا قسمت هایی که میشه من کوشش خودم میکنم که به طرف بالا برم، اما من فکر نمیکنم که دیگه رفته بتونم، به خاطر که جای بسیار زیق است. دوستا، اما اگر ما یک گربگک می داشتیم او را رایی می کردیم به بالاها می رفت، از اوجه به ما احوال می داد، از اوجه به ما می گفت که اوجه چی چیزا هست و چی چیزای دیگه اوجه دیده می شه. دوستا ببینیم اینجا هم استخوانای خورده ریزی دیده می شه که توسط سالهای بسیار زیاد فرسوده شده و امو کیفیت خود از دست داده، ضعیف شده و خدا می فهم که استخوانا از انسان هست، از حیوانات هست. و اینجا هم در شروع همکار معلی باز گفت که حیوانات خود چوپانا میارن و به خاطر که اینجا بسیار زیاد گرم است. و این سنگ شما هم تماشا میکنین که همون شکلی که عباس برتون معرفی کرد رنگ سفیده به خود گرفته. دوستانو تاسو بینید که په مشکلات سره مونږ د مغاری په دې قسمت کې راغلو، او دا سقف تاسو ګوري او دا صخره د تیږه چې تاسو ګوري هغه قسمتو کې سلویخ سانتی د ځمکې نه فاصله درلوده، او دلته لس سانتی یا پنځلس سانتی فاصله لري. او دا هم دا لاره په دوه بخش تشکیل شوی چې چپ لاسته لاره ده او ښي لاسته لاره ده، چې دا هم یو طرف ته ځي. څه فکر نه کوم چې نور موږ وکولی شو پاس طرف ته لاړ شو. تاسو ښکلي تصاویر وګورئ چې کارګردان صاحب ښکلي تصاویر تاسو ته اخلي. زه باید ورو ورو کته راوی شم. دوستانو دا تیږې څومره ښکلي دي چې تور او سپین شکلونه یې ځان ته اخیستي دي. زه باید سر ټیټ کړم چې د تیږې کې ونه خوري. دا قسمتونه تاسو ګورئ دوستانو چې ډېر ښکلي شکلونه یې ځان ته اخیستي. دلته هم ګلان دي، دا ټول طبیعي ګلان دي چې مغاره کې تشکیل شوي دي، جوړ شوي دي. او دا تور او سپین رنګونه چې تاسو ګورئ دې قسمت کې زیړ شوي دي، او دې قسمت کې دا ډېر غټ د تیږې صخره هم چا کې ځان ته پیدا کړی. او زه فکر کوم چې اتمن د سال په د کال په تیریدلو سره د دې مغارې لاره هم بندیږي، تیږې دې خوا خوا راځي او زلزلې کېږي، لاره یې بندیږي. خو زه ډېر خوشحاله یم نن چې لاره خلاصه وه، او زه او زما د ځمکې خپرونې کارګردان هم کولی شو په ډېر مشکلات سره دلته راشو او د دې قسمت نه تاسو ته تصویر واخلو. تاسو وکتل خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شوي وي او د پام وړ هم ګرځېدلی وي دوستانو. اما ډېر کوښښ هم وکړ چې هغې قسمتو ته هم لاړ شو، اما وم نه شو کوی. ډېر لاره زیقه ده او ډېر لار تنګه ده، او د خپرونې کارګردان هم کمره ور نه خوځېږي دې خوا خوا. نو خدای دې وکړي چې تاسو ته جالبه وي او ستاسو خوښ شوي وي. ښه دوستانو، تصویر تاسو ګورئ او زه هم کوښښ کوم چې بېرته کته طرف ته راشم چې دلته کوم تیږه بیا هم د پاس طرف نه یا د زلزلې پرسیل کوم تیږه رای نشي، لاره مزدوده نشي یا لاره بنده نشي، او زه او زما ښکلي او ښایسته کارګردان دلته بند پاتې شو. دوستا شما تماشا میکنین که من با مشکلاتش به طرف بالا رفتم، اما بسیار راحت و ساده بود، اما آمدن از اینجا بسیار شد مشکل است دوستا. بسیار شد انرژی میخواید. شاید شما فکر بکنین که من چقدر خودت تاو پیچ میتم، اما هر کس به جای من میبود همین حالت هم میگرفت، بخاطر که بسیار شد مشکل است از این قسمت آمدن. چراغ ما هم باید فراموش نکنم، از این قسمت باید بیایم دوستا. بسیار زیاد مشکل است. چیزی باید دیر دیرم. استخوان است کارگردان عزیز، به نظر من شاید دندان گرگ باشه، شاید دندان روبا باشه، شاید دندان کدام حیوان دیگه باشه. به هر صورت قرارش نمیگیریم، این هم در قسمت میمانیم، میریم به طرف پایان. دوست دیگه ما کارگردان برنامه همراه ماست و دعا
دوست محلی ما عباس خواری به بیرون است. بریم که اونا هم اونجا تنها هستن و رسیدیم به قسمت هایی که سنگای خرد ریزی توسط زمین لرزه و مرور زمان تشکیل شده. واه چقدر خاک خاک پر شدیم دوستان. خب این هم درخته که بسیار زیبایی است، درخت بسیار قشنگ است که یک قسمت رنگای سفیده به خود گرفته که توسط مرور زمان این رقم شده. درخته که نیست که کسی را ایجا آورده باشه، درخته است که از این قسمت هست. خب اینجا هم سنگ هست و راه بسیار زیاد خطرناک است. سنگ ها را در قسمت میمانیم و کوشش بیرون برآمدن هم میکنیم تا بتانیم براحتی از این قسمت بیرون برایم. آه دوستای عزیز، موافقانه بیرون برآمدیم. خواری عزیز، من خو یک غیبت تا ممیجه کدم. اوی خدا کنه که قار نشی است میشم. من گفتم که واه شافرک است اکو چقدر زیباست، شافرک بسیار زد قشنگ، شافرک بسیار زد مقبول. من یک غیبت تکنم خواری عزیز، من گفتم که خواری شب نام خدا یا کمک چاق است نتانست جتیر شوه همه تو زگه قار خواه نمیشه انشالله. خدا کنه قار نشی. بسیار زد منتظر مندی خواری صف. واقعا زیبا، واقعا طبیعت افغانستان همه زیباست. مرا بسیار زیاد خوشم میاد و من بسیار زیاد لذت بردم همین لحظه، بسیار زیاد خود راحت احساس میکنم تا تانستم که قسمت های اخیری مغاره را به شما معرفی بکنم، در رابطه با او صحبت بکنم. خب دوستا شما تا ایدم بیننده برنامه زمین از تلویزیون سبا بودین و ما در منطقه در ولایت بامیان، در منطقه کدام منطقه را گفتی؟ در منطقه داوودی و در غار خواجه‌غار بودیم که به شما معرفی کردیم و در رابطه باهاش صحبت کردیم. با امید از اینکه خوشتان آمده باشه و لذت برده باشین، موفقانه توانستیم تمام راههایی که به مغاره بود و قسمت‌های سمت چپ سمت راست مغاره اونجا هم رفتیم، از جهم تصاویری گرفتیم، با شما اونجا رو معرفی کردیم. خب دوستا تا برنامه بعدی، تا دیدار بعدی که باز هم گروه زمین یک طبیعت زیبا رو به شما معرفی میکنه، شما را به الله پاک و بی‌نیاز می‌سپارم. شاد و موفق باشین. ایام به کامتان. خدای پامان.